شرکت عظیم مخابراتی گوگل خود را در کمیته انداز توجیکستان ثبت نام کرده است و من بعد از خدمات پولی که به شهروندان کشور میرساند انداز خواهد داد. قبلا شبکه اجتماعی فیسبوک که در توجیکستان کاربران زیاد دارد خود را به حیث انداز دهنده نامنویس کرده بود. همکارم عبدالله اشورов به تحقیق این موضوع مشغول است و حالا با ما در استودیو قرار دارد. عبدالله، نخست بگو که برای کاربران عادی توجیک چی تغییر می‌یابد؟ آیا از آنها نیز انداز تونده می شود؟ شهلا، برای کاربران عادی که رسما صاحب کار نیستند و یا به نام خود شرکت ثبت نام نکردند تقریبا چیزی تغییر نمی‌یابد، بجز از بلاگران که البته همکنون عهدهدار شدند از درآمد خود انداز سپارند. ولی اگر شخص رسما صاحب کار باشد و از خدمات گوگل و مانند این شبکه‌ها عموما خدمات آنلاینی پولکی استفاده برد، ناظرات انداز آنها را اگنت انداز اعتراف می‌کند. این به معنای است که انداز از ارزش اضافه شده را این صاحب کار خود باید به مقامات انداز سپارد، نه گوگل. در رابطه با شرکت‌ها، تشکیلات و یا سازمان‌های داخلی و خارجی عین چنین قاعده عمل می‌کند. یعنی اگر شرکت یا سازمان از خدمات پولکی شرکت‌های مخابراتی خارجی به مثل گوگل، فیسبوک استفاده برد و برای این به این شرکت‌ها پول دهد، عهدهدار می شود که انداز این خدمات را خود مستقیما به بودجه تاجیکستان سپارد. ضمن شهلا اینجا میخواهم یادآور شوم که تقریبا 6 سال پیش بیگ صبور رئیس خدمات علاقه تاجیکستان در یک صحبت احساسی گفته بود که آیا فیسبوک صاحب دارد در تاجیکستان انداز میسپارد یا نه. این گفته بیگ صبور آن زمان در شبکه‌های اجتماعی مورد طنز و تمسخر قرار گرفته بود، اما اکنون این اشاره بیگ صبور به واقعیت تبدیل شد و فیسبوک و گوگل در مقامات انداز ثبت نام شدند و حاضرند انداز بدهند. بله، فکر میکنم اکثریت این صحبت را دریافت دارند. اما عبدالله، ببین گاه در توجیکستان دسترسی به فیسبوک و شبکه یوتیوب که مربوط به گوگل است مسدود می شود. حالا که این شرکت ها در توجیکستان خود را به حیث انداز سپارنده ثبت نام کردند، آیا مسئولیت حکومت توجیکستان در این بابت بیشتر می شود؟ بله شهلا، عین این سوال را از کارشناسان پرسیدم. آنها میگویند که وقت شرکت های عظیم مثل گوگل و فیسبوک در تاجیکستان انداز میدهند، بداهتا بیشتر به تاجیکستان توجه میکنند و دیگر حالت های مسدود کردن دسترسی به سامانه ها را نادیده نخواهند گرفت و از مقامات سبب واقعی آن را پرسان خواهند شد. کمیته انداز میگوید برای براه ماندن روند اندازستانی از شرکت‌های مخابراتی با مسئولان سازمان همکاری‌های اقتصادی و رشد و شرکت‌های اینترنتی کارهای تبلیغاتی را براه مانده است تا شرکت‌ها توانند به درستی انداز دهند. معیار انداز از ارزش اضافه شده که این شرکت‌ها باید به تاجیکستان بدهند فعلا 18% است. فهمت. تشکر عبدالله برای صحبت فراگیر.